ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرالی. شنوندگان ارجمند یاد دارند که ما در گفتار پیشین آغاز داستان هفت خان اسفندیار را برایشان خواندیم. حکیم ابوالقاسم فردوسی پیش از آغاز داستان هفت خان سلطان محمود را ستایش می کند. سپس خان اول کشتن اسفندیار دو گرگ را، خان دوم کشتن اسفندیار شیران را، خان سوم کشتن اسفندیار اژدها را و خان چهارم کشتن اسفندیار زن جادو را روایت می‌کند و اینک رسیدیم به خان پنجم و ششم و هفتم. گویندگان ساربان، نظام قاسم، بنده و بیرنگ کوهدامنی. خان پنجم کشتن اسفندیار سیمرغ را. جهانجوی پیش جهان آفرین، بمالید چند رخ اندر زمین. بدان بیشه اندر سراپرده زد، نهادند خان را چنان چون سزد. بدیشخیم فرمود اسفندیار، که با بند بدبخت را ایدرار. ببردند او را بری شهریار، چو دیدار او دید اسفندیار. سی جام می خسروانی بداد، چو شد گرگسار از می لعل شاد. بدو گفت که ترکی برگشته بخت، سری پیر جادو ببین بر درخت. که گفتی که هامون چو دریا کند، سری خویش را بر ثریا کند. دیگر منزل اکنون چه بینم شگفت، کز این جادو اندازه باید گرفت. چنین داد پاسخ ورا گرگسار، که ای پیل جنگی گهی کارزار. بدین منزلت کار دشوارتر،
گراینده تر باش و بیدارتر. یکی کوه بینی سر اندر هوا، برو بر یکی مرغ فرمان روا. کسی مرغ خواند ورا کارجوی، چو پرنده کوهی است پیکار جوی. اگر پیل بیند برآرد به چنگ، ز دریا نهنگ و به خشکی پلنگ. نبیند ز برداشتن هیچ رنج، مرو را چو گرگ و چو جادو مسنج. دو بچه است با او و بالای اوی، همان رای پیوسته با رای اوی. چو او در هوا رفت گسترد پر، ندارد زمین توش و خورشید فر. اگر باز گردی بوی سودمند، نیازی به سیمرغ و کوهی بلند. تهمتن بخندید و گفت ای شگفت، به پیکان بدوزم مرو را دو کیفت. ببرم به شمشیر هندی برش، به خاک اندر آرم ز بالا سرش. چو خورشید تابنده بنمود پشت، دلی خاور از پشت او شد درشت. سری جنگجویان سپه برگرفت، سخنهای سیمرغ در سر گرفت. همه شب همه راند خود با گروه، چو خورشید تابان برآمد ز کوه. چراغ زمانه زمین تازه کرد، در او دشت بر دیگر اندازه کرد. سپه را به سالار لشکر سپرد، همان اسب و صندوق و گردون ببرد. همه رفت چون باد فرمان روا، یکی کوه را دید سر در هوا. بدان سایه در اسب و گردون بداشت، روان را به اندیشه اندر گماشت. چو سیمرغ از کوه صندوق دید، پسش لشکر و ناله بوق دید. ز کوه اندر آمد چو ابری سیاه، نه خورشید پیدا نه تابنده ماه. بدان بود که گردون بگیرد به چنگ، بدان سان که نخچیر گیرد پلنگ. بدان تیغ ها زد دو بال و دو پر، نماند هیچ سیمرغ را زور و فر. به چنگ و به منقار چندی تپید، چو نیرو بشد زان سپس آرمید. چو دیدند سیمرغ را بچگان، خروشان و خون از دو دیده چکان. چنان برپریدن از آن جایگاه، که از سایشان دیده گم کرد راه. چو سیمرغ از آن زخم ها گشت سوست، به خون اسب و صندوق و گردون بشست. ز صندوق بیرون شد اسفندیار، بغرید با آلتی کارزار. همه زد بر او تیغ تا پاره گشت، چنان چاره‌گر مرغ بیچاره گشت. به پیش جهان آفرین دادخواه، که دادش به هر نیک و بد دستگاه. چنین گفت کای داوری دادگر، تو دادی مرا زور و هوش و هنر. تو بردی تنی جادوان را ز جای، تو بودی به هر نیکیم رهنمای. همانگه خروش آمد از کرنای، به شوتن بیاورد لشکر ز جای. از آن مرغ کس روی هامون ندید، جز اندام و چنگال پرخون ندید. زمین کوه تا کوه جز خون نبود، ز پرش تو گویی که هامون نبود. بدیدند پرخون تنی شاه را، کجا خیره کردی رخی ماه را.
بر او آفرین کرد یک سرسران، سواران جنگی و کنداوران. شنید این سخن در زمان گرگسار، که پیروز شد نامور شهریار. تنش گشت لرزان و رخسار زرد، همه رفت گریان و دل پر ز درد. سراپرده زد شهریار جهان، به گردش دلیران روشن روان. زمین را به دیبا بیاراستند، نشستند بر خوان و می خواستند. خان ششم، گذشتن اسفندیار از برف. وزان پس بفرمود تا گرگسار، بیامد بری نامور شهریار. بدادش دمادم 3 جامی نبید، رخش شد بسانی گلی شنبلید. بدو گفت ای بدتنی بدنهان، نگه کن بدین کار گردان جهان. نه سیمرغ پیدا، نه شیر و نه گرگ، نه آن تیز چنگ اژدهای سترگ. با آواز گفت آن زمان گرگسار، که ای نامور فرخ اسفندیار. تو را یار بود ایزد ای نیکبخت، به بار آمدان خسروانی درخت. یکی کار پیش است فردا که مرد، نه اندیشد از روزگاری نبرد. نه گرز و کمان یادت آید نه تیغ، نبینی دری جنگ و راهی گریغ. به بالای یک نیزه برف آیدد، به رخ روزگاری شگرف آیدد. بمانی تو با لشکری نامدار، به برف اندر ای فرخ اسفندیار. اگر باز گردی نباشد شگفت، ز گفتار من کین نباید گرفت. همه ویژه در خون لشکر شوی، تو پیداری از راه دیگر شوی. مرا این درست است که از باد سخت، بدرد زمین و ببرد درخت. وزان پس که اندر بیابان رسی، یکی منزل آید به فرسنگ 30. همه ریگ تفت است با خاک و شخ، برو نگذرد مرغ و مور و ملخ. نبینی بجای یک قطره آب، زمینش همه جوشد از آفتاب. نه بر خاک او شیر یابد گذر، نه اندر هوا کرگسی تیز پر. نه بر شخ و ریگش بروید گیا، زمینش روان ریگ چون توتیا. برانی بر این گونه فرسنگ چیل، نه با مرد جان و نه با اسب دل. وزانجا بروین دیژ آید سپاه، ببینی یک مایور جایگاه. زمینش به کامی نیاز اندر است، سری باره با خور براز اندر است. ز بیرون نخواهد خورش 4 پای، ز لشکر نماند سوار بجای. از ایران و توران اگر 100,000 بیایند گردان خنجرگزار. نشینند 100 سال گرد اندرش،
همه تیر باران کنند از برش. فزونی همان است و کمتر همان، چو حلقه است بر در بدی بدگمان. چو ایرانیان گفتن گرگسار شنیدند، گشتند با درد یار. بگفتند ای شاه آزاد مرد، بگیردی بلا تا توانی مگرد. اگر گرگسار این سخنها که گفت چنین است، این هم نماند نهفت. بدین جایگه مرگ را آمدیم، نه فرسودنی ترگ را آمدیم. چنین راه دشوار بگذاشتی، بلای دد و دام برداشتی. کس از نامداران و شاهان گرد، چنین رنجها بر نیارد شمرد. که پیشی تو آمد بدین 7 خان، برین بر جهان آفرین را بخوان. چو پیروزگر بازگردی ز راه، بدل شاد و خرم شوی نزد شاه. براهی دیگر گر شوی کینه ساز، همش شهر توران برندد نماز. بدین سان که گوید همه گرگسار، تنی خویش را خارمایه مدار. به خون یکی لشکر اندر مشو، که چرخی کهن بازی آرد به نو. از آن پس که گشتیم پیروز و شاد، نباید سری خویش دادن به باد. چو بشنید گفتار ایشان جوان، سپه را بگفت آن یلی پهلوان. چی باید مرا ترس دادن همه، دری ترس بر خود کشادن همه. شما گفت از ایران به پند آمدید، نه از بهر نامی بلند آمدید. چو این بود گفتارتان سر به سر، چی بستید با من در این ره کمر. که از گفت این ترک شوریده بخت، به لرزه فتادید همچون درخت. کجا آن همه خلعت و پند شاه، کمرهای زرین و تخت و کلاه. کجا آن همه عهد و سوگند و بند، با یزدان و با اختری سودمند. که اکنون چنین سست شد پایتان، به یک ره پراکنده شد رایتان. شما بازگردید پیروز و شاد، مرا کار جز رزم جستن مباد. جهاندار پیروز یاری من است، سری اختر اندر کناری من است. به مردی نیاید کسی همراهم، اگر جان ستانم وگر جان دهم. به دشمن نمایم هنر هرچی هست، زی مردی و پیروزی و زوری دست. بیابید هم بیگمان آگهی، از این نامور فر شاهنشهی. که بادیش چی کردم به مردی و زور، به نام خداوندی کیوان و هور. چو ایرانیان برکشادند چشم، بدیدند چشمی ورا پر ز خشم. برفتند پوزش کنان پیش شاه، که گر شاه بیند ببخشد گناه. فدای تو بادا تن و جان ما، چنین بود تا بود پیمان ما. ز بهر تو ای شاه غمخواره ایم، نه از کوشش و جنگ بیچاره ایم. ز ما تا بود زنده یک نامدار، نپیچیم یک تن سر از کارزار. سپهبد چو بشنید از ایشان سخن، بپیچید از گفته های کهن. به ایرانیان آفرین کرد و گفت، که هرگز نماند هنر در نهفت. گریدون که گردیم پیروزگر، ز رنج گذشته بیابیم بر. نگردد فراموش به دل رنجتان،
شد خنک وزید از سر کوه باد تنک. برآمد ز درگاه شیپور و نای، سپه برگرفتند یک سر ز جای. به کردار آتش همی راندند، جهان آفرین را همی خواندند. سپیدت چو از کوه سر برکشید، شبان چادر شهر بر سر کشید. ز خورشید تابان نهان کرد روی، همی رفت خور در پسی پشت اوی. به منزل رسید آن سپاه گران، همه گرزداران و جوشنوران. بهاری یکی خوشمنش روز بود، دل افروز و هم گیتی افروز بود. سراپرده و خیمه فرمود کی، بیا راست خان و بیاورد می. همان در زمان تند باد ز کوه برآمد، که شد نامور زان ستوه. جهان یکسره گشت چون پر زاغ، ندانست کس باز هامون ز راغ. ببارید از آن ابر تاریک برف، زمین شد پر از برف و باد شگرف. 3 روز و 3 شب هم بدان سان بدشت، دمی باد از اندازه اندر گذشت. سراپرده و خیمه ها گشت تر، ز سرما کسی را نبود پا و پر. هوا پود شد برف چون تار گشت، سپهدار از آن چاره بیچار گشت. به آواز پیش بشوتن بگفت، که این کار ما گشت با درد جفت. به مردی شدم در دم اژدها، کنون زور و مردی ندارد بها. همه پیش یزدان نیایش کنید، بخوانید و او را ستایش کنید. مگر کین بلاها ز ما بگذرد، که از این پس کسی من به کس بشمرد. بشوتن بیامد به پیش خدای، که او بود بر نیکویی رهنمای. سپه یکسره دست برداشتند، نیایش ز اندازه بگذاشتند. همانگه بیامد یکی باد خوش، ببرد ابر و روی هوا گشت کش. چو ایرانیان را دل آمد به جای، ببودند در پیش یزدان به پای. همانجا ببودند گردان 3 روز، 4م چو بفروخت گیتی فروز. سپهبد گرانمایگان را بخواند، بسی داستانهای نیکو براند. چنین گفت کینجا بمانید بار، مدارید جز آلت کارزار. هر آن کس که او هست سرهنگ فش، که باشد ورا مایه 100 بار کش. به 50 آب و خورش برنهد، دیگر آلتی پرورش برنهد. فزونی همی در بمانید بار، کشاده است بر ما دری کردگار. چون امید گردد ز یزدان کسی، از او نیک بختی نیاید بسی. به نیروی یزدان بیابیم دست، بدان بدکنش مردمی بت پرست. از آن دیژ یکایک توانگر شوید، همه پاک با گنج و افسر شوید. چو خور چادر زرد بر سر کشید، بشد باختر چون گل شنبلید. بنه برنهادند گردان همه، برفتند با شهریاری رمه. چو بگذشت از تیره شب یک زمان، خروشی کلنگ آمد از آسمان. برآشفت از آوازش اسفندیار، پیامی فرستاد زی گرگسار. که گفتی بدین منزلت آب نیست، همین جای آرامش و خواب نیست. کنون ز آسمان خواست بانگ کلنگ، دل ما چرا کردی از آب تنگ. چنین داد پاسخ که ای در ستور، نیابد مگر چشمه آب شور. دیگر چشمه آب یابی چو زهر، از آن آب مرغ و ددان را
چو یک پاس از تیر شب درگذشت، خروش جلب آمد از پیش دشت. بجنبید بر بارگی شاه نو، ز قلب پیش رو. سپهدار چون پیش لشکر کشید، یکی ژرف دریای بیبون بدید. هیونی که بود اندر آن کاروان، کجا پیش رو داشتی ساروان. همی پیش رو غرقه گشت اندر آب، سپهبد بدو چنگ زد در شتاب. گرفتش در آن برکشیدش ز گل، بترسید بدخواه ترک چگل. بفرمود تا گرگسار نژند، شود داغ دل پیش با پای بند. بدو گفت کای ریمن خاکسار، چه کژی به کار آوریدی چو مار. نگفتی که ایدر نیابی تو آب، بسوزد تو را تابش آفتاب. چرا کردی ای بدتن از آب و خاک، سپه را همه کرده بودی هلاک. چنین داد پاسخ که مرگ سپاه، مرا روشنایی است چون هور و ماه. نبینم همی از تو جز پای بند، چه خواهم تو را جز بلا و گزند. سپهبد بخندید و بگشاد چشم، فرو ماند از آن ترک و ننمود خشم. بدو گفت کای کم خرد گرگسار، چو پیروز گردم من از کارزار. بروین دژت بر سپهبد کنم، مبادا که هرگز به تو بد کنم. همه پادشاهی سراسر تو راست، چو با من کنی در سخن رای راست. نیازارم آن را که فرزند توست، نه آن را که او نیز پیوند توست. چو بشنید گفتار او گرگسار، پر امید شد جانش از شهریار. ز گفتار او ماند اندر شگفت، زمین را ببوسید و پوزش گرفت. بدو گفت شاه آنچه گفتی گذشت، ز گفتار خامت نگشت آب دشت. گذرگاه این آب دریا کجاست، بباید نمودن به ما راه راست. بدو گفت با آهن از آب گیر، نیابد گذر پر و پیکان تیر. چو پای من از بند بیرون کنی، بر این آب دریا تو افسون کنی. تهمتن فرو ماند اندر شگفت، بفرمود تا بند از او برگرفت. به دریای آب اندرون گرگسار، بیامد هیونی گرفته مهار. به جایی که پایاب را بود گذر، روان گشت و لشکر پس یکدیگر. سپهبد بفرمود تا مشک آب، پر از باد کردند هم در شتاب. ببستند بر پهلوی بارگی، سپه اندر آمد به یک بارگی. بیامد به خشکی سپاه و بنه، بشد میسره راست با میمنه. به نزدیک رویندش آمد فراز، چنان شد که فرسنگ 10 ماند باز. سر جنگ جویان به خوردن نشست، پرستنده شد جام باده به دست. بفرمود تا جوشن و خود و گبر، ببردند با تیغ پیش هژبر. کشاده بفرمود تا گرگسار، بیامد به پیش یل اسفندیار. چنین گفت اکنون که رستی ز بد، ز تو خوبی و راست گفتن سزد. چو استن ببرم سر ارجاسپ را، درفشان کنم جان لهراسپ را. چو کهرم که از خون فرشید ورد، دل لشکرم کرد پر خون و درد. همان اندریمان که پیروز گشت، بکشت از بزرگان ما 38. سرانشان ببرم به کین نیا، پدید آرم از هر در کیمیا. همه گورشان
کام شیران کنم، به کام دلیران ایران کنم. سراسر جگرشان بدوزم به تیر، بیارم زن و کودکانشان اسیر. تو را شاد خوانم از این گردجم، بگویان چه داری به دل بیش و کم. دل گرگسار اندران تنگ شد، زبان و روانش پر از جنگ شد. بدو گفت تا چند گویی چنین، که بر تو مبادا بداد آفرین. به خاک اندر افگنده پرخون تنت، زمین بستر و گور پیراهنت. ز گفتار او تیز شد شهریار، برآشفت بر خیره سر گرگسار. یکی تیغ هندی بزد بر سرش، ز تارک به دو نیمه شد تا برش. به دریا فگندندش اندر زمان، خور ماهیان شد تن بدگمان. وز آن جایگه بارگی برنشست، به تندی میان یلی را ببست. به بالا برآمد بدش بنگرید، یکی مایه‌دار آهنین باره دید. ز فرسنگ بالا و پهنا 40، به جایی ندیدند رو آب و گل. به پهنای دیوار او بر سوار، برفتی به تندی برابر 4. چو اسفندیار آن شگفتی بدید، یکی باد سرد از جگر برکشید. چنین گفت که این را نشاید ستد، بد آمد بر روی من از کار بد. دریغ آن همه رنج و پیکار من، پشیمانی آمد همه بار من. به گرد بیابان همی بنگرید، دو ترک اندران دشت پوینده دید. همی بود همراهشان 4 سگ، سگانی که نخجیر گیرد به تک. ز بالا فرود آمد اسفندیار، به چنگ اندرون نیزه کارزار. به نیزه ز اسپان جدا کردشان، پیاده به بالا برآوردشان. بپرسید و گفت این دژ نامدار، چه جای است و چند است در وی سوار. ز ارجاسپ چندی سخن راندند، همه دفتر دژ بر او خواندند. که بالا و پهنای دژ را ببین، در سوی ایران در سوی چین. بدو اندرون تیغ زن 100,000، سواران گردنکش و نامدار. همه پیش ارجاسپ چون بنده اند، به فرمان و رایش سرافگنده. خورش هست چندان که اندازه نیست، به خوشت درون هست اگر تازه نیست. اگر در ببندد به 10 سال شاه، خورش هست چندان که دارد سپاه. وگر خواهد از چین و ماچین سوار، بیاید برش نامور 100,000. نیازش نیاید به چیزی ز کس، خورش هست و مردان فریاد رس. گرفت او سبک تیغ هندی به مشت، دو گردن کش ساده دل را بکشت. کاندر سخن فردوسی توسی نشان. راست گویم هیچ کس از عمره فرسی
برد و در کرسی نشان. پشیمانی آرد ملت را شتاب، زیراهی گیرد هیچ گونه متاب. پشیمانی آرد ملت را شتاب، درنگ آورد راستی ها پدید. زیراهی گیرد سر نباید کشید، درنگ آورد راستی ها پدید. زیراهی گیرد سر نباید کشید. خیرت پرورد جانی دانندگان، خیرت ره نماید بخوانندگان. خیرت مایه‌ای جاودانی بود، خیرت پایه‌ای زندگانی بود. خیرت گردد و راسته، چو گنج بود پر زر و کاسته. دل کس خیرت گردد و راسته، چو گنج بود پر زر و کاسته. مدارا خیرت را برادر بود، خیرت بر سر دانش افسر بود. مدارا خیرت را برادر بود، خیرت بر سر دانش افسر بود. خیرت باید اندر سر مرد کار، که تیزی و تندی نآید بکار. خیرتمند باش و بیازار باش، همیشه زبان را نگهدار باش. همیشه زبان را نگهدار باش، همیشه زبان را نگهدار باش. خیرت پرورد جانی دانندگان، خیرت ره نماید بخوانندگان. خیرت مایه‌ای جاودانی بود، خیرت مایه‌ای زندگانی بود. خیرت مایه‌ای جاودانی بود، خیرت مایه‌ای زندگانی بود. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید. انجام گفتار ادبی.